ассалому алайкум шунавандаҳои гиромӣ. гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз менамоем. ба таваҷҷӯҳи шумо китоби якуми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон забони миллат ҳастии миллат таҳти унвони ба сӯи пояндагӣ дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Ализода Абдурашид Хуҷамқул. гуфтори 36. اثر پیشوای ملت امامعلی رحمان زبان ملت هستی ملت کتاب ارزشمندی دارای خصوصیت انسیکلوپدی بوده از روی خصلت، موضوع، محتوا، روش تحقیق، نوگانی، در برگیری مواد، دسته‌بندی تاریخ تشکل، ساخت دستوری زبان تاجیکی، ارزیابی کلی مسائل زبان و ادبیات، دستاورد بی‌نظیر، تحقیقات پرارزش و صحیفه تازه در علم زبانشناسی زمان استقلال محسوب می‌گردد. احتمالاً فعل‌های زدن به معنی عملی ضرب و نهادن به جای نوشتن در آن زمان اصطلاحاتی معمول بودند که ابو ریحان بیرونی در کتاب التفهیم فعل زدن را بارها به معنی ضرب و نهادن را به معنی نوشتن استفاده کرده است. ولی مسلماً تألیف چنین یک اثر با استفاده فراوان از واژگان و اصطلاحات متداول زبان تاجیکی فارسی دری زمان مؤلف خدمت شایسته او در تاریخ تشکل زبان علمی تاجیکی محسوب می شود. دوم، حدود العالم نیست در ردیف قدیمترین آثار علمی تاجیکی قرار داشته اصطلاحات فراوان جغرافی را در بر می‌گیرد. مؤلف این اثر تا به امروز شناخته نشده است. نام پره کتاب حدود العالم من المشرق الی المغرب بوده. موضوع بحث آن مسئله های جغرافیایی عمومی است. حدود العالم تقریباً سالهای 982 983 تألیف گردیده با امیر ابوالحارث محمد ابن احمد از سلسله فریغونیان که در گزگانان قسمت شمال افغانستان کنونی فرمان روا بودند بخشیده شده است. مؤلف برای افاده مفهوم جغرافیا که موضوع بحث کتاب است اصطلاح‌های صفت زمین و نهاد زمین را استفاده می‌برد. زبان نگاریش اثر نیز چون آثار دیگری زبان این عهد ساده و روان است. نگارنده مطالب مورد نظرش را کوتاه و موجز بیان می‌سازد و پادشاه خراسان اندر قدیم جدا بودی و پادشاه ماوراء النهر جدا و اکنون هر دو یک است و میر خراسان به بخارا نشیند و از آر سامان است و از فرزندان بهرامی چوبینند و ایشان را ملیک مشریق خوانند و اندر خراسان همه امار او باشند. مؤلف در تألیف این اثر از واژگان و اصطلاحات جغرافی متداول زمان خود به مثل شهر، شهرک، شهرستان، کوه، کوهک، رود، بیابان، دریا، دشت، ده، روستا و امثال این فراوان استفاده کرده است. اگر مؤلف شمارنامه فعلهای افزودن و کاستن را به صفت اصطلاح علمی شمار جمع و طرح استفاده نماید، مؤلف حدود العالم
این فعلها را به صفت اصطلاح جغرافی مد و جزر به کار برده است. فزودن و کاستن آبها اندر رودها و غیره. سیوم، قصیده ابوالهیثم نمونه بهترین فلسفه منظوم بوده. از آن شهادت می دهد که آثار فلسفی تا به درجه افاده شعری رسیده است. سال تألیف این قصیده معلوم نیست. صاحب قصیده حکیم ابوالهیثم جرجانی قصیده مذکور را به طریق سؤال نوشته. مقصد داشته است که به این سؤالهای خودش با نظم جواب گوید. سؤال کردم قصدم از این تعنت نیست، ز بحر فایده آوردم این بزرگ نثار. جواب خواهم کردن به نظم اگر نبود، چونین که هست گرفته مکان خرما خار. میان نطق و کلام و میان قول چی فرق، که پارسی یکی و معنی اندر او انبار. ولی مرگ بی محل به ابوالهیثم امکان نمی دهد که این قصیده را جواب گوید. بعد وفات ابوالهیثم به این قصیده وی نخست شاگردش محمد ابن سرخ نشاپوری و بعدا ناصر خسروی قبادیانی شرح مفصل نوشتند. متن قصیده محض با شرافت همین دو شرح تا زمان ما رسیده است. اکثر اصطلاحاتی که در قصیده برای افاده مفاهیم فلسفی استفاده شده اند اصطلاحات عربی اصل می باشند. مدریک، ادراک، برهان، ازل، ابد، استخبار، اولیت، کل، جزء و غیره. ولی اصطلاحات اصیل تاجیکی فارسی دری نیز در این قصیده کم نیستند. تن، جان، روان، گوهر، آسمان، زمین و غیره. چهارم، کشف المحجوب نمونه دیگری نثر علمی فلسفی اسماعیلی است که از طرف ابو یعقوب سیجستانی به عربی تألیف گردیده، بعداً از جانب مترجم نامعلوم ترجمه شده است. زبان و اسلوب ترجمه اثر را ژیلبر لازر به عصر 11 منسوب می داند. در این کتاب اصطلاحات زیاد فارسی فلسفی به مانند آرمیده، ساکن، استاده، قایم، بازگشت، رجعت، بودن، کون، پدید کن، خالق، جایگاه، مکان، جستار، فحص، جنبشی گرد، حرکتی مدور، چرایی، علت، چگونگی، کیفیت، چندی، کمیت، چیزی، ماهیت، چیز، شیء، چیستی، ماهیت و غیره استفاده شده اند که بخش مهم اصطلاحات تاجیکی فلسفی این دور را تشکیل می دهند.
پنجم، دانشنامه حکیم میسری تقریباً از 5000 بیت عبارت است و چنان که از خود اثر برمی آید در بین سالهای 978 و 980-981 تألیف گردیده است. سبب و دلیل هایی که مؤلف درباره به تاجیکی، فارسی، دری نوشته شدن اثرش آورده است و سخنان مؤلفان دیگری عصرهای 10-11 شباهت دارند. چو بر پیوستنش بر دل نهادم، فراوان رای ها بر دل نهادم، که چون گویمش من تا دیر ماند، و هر کس دانشی او را بداند. بگویم تازه ار نه پارسی نغز، ز هر درمی بگویم مایه مغز. و پس گفتم زمینی ماست ایران، که بیش از مردمانش پارسیدان. وگر تازی کنم نیکو نباشد، که هر کس را از او نیرو نباشد. دری گویمش تا هر کس بداند، و هر کس بر زبانش بر بخواند. اکثر اصطلاحات طبی تاجیکی که در این اثر آمدند جالب و قابل توجهند. بوناور، دمل، ورزش، دما، دردمند، بهبود، گرم گوهر، شکست استخوان، طیبنامه، پردرد، شبگیر، شبکوری، سرخ رگ، ناخنه، رگ جنبنده و غیره. ششم، هدایت المتعلمین فی الطب. از قدیمترین نوشته های تاجیکی، فارسی، دری در علم طب به این زبان است. مؤلف کتاب ابوبکر ربیع ابن احمد اخوینی از اهل بخارا بوده. این اثر را به منظور یادگاری به فرزند و منفعت به مردم تقریباً در بین سالهای 980 983 تألیف کرده است. زبان تألیف اثر خیلی ساده و روان بوده. از استادی مؤلف در بیان مطالب علم طب به زبان تاجیکی شهادت می دهد. مؤلف کتاب در بسیار مورد نام دارو، بیماری یا عضوی را هم به عربی، هم به تاجیکی فارسی و گاهی به یونانی یا زبان دیگر می آورد که همین شیوه افاده را بعدتر ابن سینا و ابو ریحان بیرونی در تألیفات خود مورد استفاده قرار دادند. مثلا ابوبکر ربیع می گوید چون کاواکی دهان به آخر رسد، به دو قسم شود، یکی از پیشی گلو و او را به تازی حلقوم خوانند و یکی دیگر از پس به سوی قفا و او را به تازی مری خوانند و به پارسی سرخه. یکی گیاه بود، او را به تازی اکریش گویند و به یونانی اقطه و به پارسی شورکومه. دماغ که ورا مغز سر گویند، جسمی است مرکب. یکی رودگانی آید نامی وی اثنا عشری
یعنی 12 انگشتی و از بهر آن بدین نام خوانندش که درازی این رودگانی 12 انگشت است. اثر مذکور بهترین نمونه نثر تاجیکی فارسی دری در علم طب است که به تعریف آثار طبی بعدی چون ذخیره خوارزمشاهی و دیگران زمینه گذاشته است. هفتم، کتاب الابنیه عن حقایق الادویه. نسخه اصلی تا زمان ما رسیده این اثر قدیمترین دستنویس فارسی محسوب گردیده سال 1056 از طرف علی ابن احمد اسدی طوسی شاعر کتابت شده است. مؤلف اثر موفق الدین ابو منصور علی هیروی شخصی دانشمندی بوده است که در دربار سامانیان کتاب‌های طبی حاکمان پیشین و عالمان و طبیبان معاصر خود را یک یک آموخته این کتاب را برای خزینه امیر سامانی ابو صالح منصور ابن نوح 961 976 در رویه خاص خود تألیف کرده است. این کتاب قدیمترین اثری باقی مانده داروشناسی بوده. گیاه‌ها و دواهای دیگر در آن با ترتیب الفبای عربی آورده شدند. مؤلف در نوشت نام‌های گیاهان و دواها بیشتر کلمه‌های عربی یا معرب را اصل قرار داده است، ولی واژگان و اصطلاحات اصیل علمی تاجیکی نظیر باداورد، پیست، آرده، سوزا، زهستان، گوار، دیرگوار، غذای دیرگوار، بدهضم، بیهوشی، دردی تهیگاه، دردی گردگاه، دندان خورده، زخمگاه، باحفظا، بندکشا، چشم تاری و غیره در این اثر کم نیستند. هشتم، رگشناسی یا رساله در نبض ابو علی سینا یگانه اثری طبی باقی مانده شیخ الرئیس است که به زبان مادری مؤلف زبان تاجیکی فارسی دری با خواهش حاکم اصفهان عضدالدین علاءالدوله 1007-1041 در بین سالهای 1021 1037 تعریف شده است. ابن سینا در رگشناسی هنگام بیان مطلب بیشتر از اصطلاحات اصیل زبان مادری خویش و اصطلاحات دورگه که از ترکیب‌های تاجیکی و عربی عبارتند استفاده کرده است. نبضی دراز، نبضی کوتاه، نبضی پهن، نبضی تنگ، نبضی بلند، نبضی افتاده، نبضی باریک، نبضی خرد، نبضی دمادم، نبضی گسسته، نبضی گرم و غیره. نهم، دانشنامه علایی را نیز ابو علی سینا با درخواست حاکم اصفهان علاءالدوله کاکویه نوشته به این خاطر دانشنامه علایی نام نهاده است. سال تألیف کتاب مشخص نیست. محققان تألیف آن را بین سالهای 1023 1037
احتمال می دهند. در دانشنامه علایی مسئله های گوناگونی فلسفه عصرهای میانه از جمله لفظ، قضیه، قیاس، برهان، جوهر، عرض، کیفیت، کمیت، هستی، حقیقت، ماده، صورت، سبب، مسبب، مکان، زمان، نفسی نباتی، نفسی حیوانی و غیره بررسی گردیده است. مؤلف در بیان مطلب از کلمات و اصطلاحات زیادی زبان مادری خویش استفاده نموده است که به اندیشه محققان برخی لغات و عبارات مثل استادگی به خود خود، استاده به خود، به خویشتن استادن، بهره پذیریش، بی‌گسستگی، پیوند پذیر، ترکیب پذیر، جنبش پذیر، جنبش دار، جنبشی راست، جنبشی گرد، پسرگر، جهتگر، خانگر، دوچندانی، علمی زیرین، علمی برین، علمی فرهنگ، کجایی، کدامی، کی، مانندگی، جستن، مایگی، معشوقمانی، هستیده، ساخته خودی او می باشد. ابن سینا و مثل مصنفان دیگری آثار علمی این دور کوشش به خرج داده است که در برابر اصطلاحات علمی عربی متداول آن زمان معادل تاجیکی فارسی گذارد و برای آنکه خواننده از اصل مطلب به خوبی آگاه گردد اصطلاح تاجیکی را بیشتر به صفت اصطلاح اساسی آورده از اصطلاح عربی چون اصطلاح فرعی یاد می کند. دانستن دو گونه است، یکی اندر رسیدن که به تازی تصور خوانند و دوم گرویدن و این را به تازی تصدیق خوانند. یکی کجایی که به تازی عین خوانند و یکی کی که به تازی متا خوانند و یکی نهاد که به تازی وضع خوانند و یکی داشت که به تازی ملک خوانند و یکی کونیش که به تازی ان یفعل گویند و یکی بکونیدن که به تازی ان ینفعل خوانند و غیره. اثری دیگری فلسفی ابن سینا معراجنامه نیز با همین سبک یاد شده هنگامی در دربار علاءالدوله خدمت کردن او به نام همین حاکم تعریف شده است. شیوه خاصی ابن سینا در واژه سازی بیشتر در مشتقگیری از فعل، اندریافتن، اندریافت، اندریافته، اندریابی، جنبیدن، جنباندن، جنبانیدن، جنبنده، جنباننده، جنبیش، جنبایی و کلمه سازی با پیشوند و پسوند به خود، بی‌گسستگی، بریدنگاه، پسرگر، پیداگر، دومویگان به مشاهده می رسد. دهم کتاب التفهیم یا کتاب التفهیم لأوایل صناعتی تنجیمی ابو ریحان بیرونی در سال 1029 با درخواست ریحانه نام یک دختر نوآموز خوارزمی مقیم غزنه تألیف شده است. موضوع بحث کتاب
مسائل عمومی علمهای هندسه، گیومتری، شمار، اریتمیتیک، نجوم، استرونومی، استفاده استرولاب، استرالیابیا و احکام نجوم، استرولوژیا است. مؤلف در 5 باب اصطلاحات مربوط به علمهای در بالا یاد شده را در 530 پرسش و پاسخ شرح داده است. مؤلف اثر در بیان مطلب علمی از واژگان و اصطلاحات اصیل تاجیکی فارسی فراوان استفاده کرده، همچنین هر جا که ضرور دانسته است با ذوق و سلیقه بلندی که خاصش بود واژگان و اصطلاحات نو ساخته است. محققان شیوه های اساسی اصطلاح سازی و اصطلاح گزینی بیرونی را در کتاب و تفهیم چنین مقرر کردند: یکم، استفاده از واژگان و اصطلاحات زبان زنده زمان مؤلف به همان مفهوم واژه یا اصطلاح عربی: گاو، ثور، بز، بزک، بزغاله، جدی، بره، حمل، خرچنگ، سرطان، ترازو، میزان، کژدم، عقرب، خرگوش، ارنب، تیر، سهم، پروین، ثریا، 7 اورنگ، بنات النعش. دوم، معنای اصطلاح علمی دادن به کلمه های معمولی زبان مادری: فعل گشتن به معنی انقلاب، فعل های کاستن و فزودن به معنی نجومی، نقصان و زیادت، کلمه های آتش و سرخی به معنی شهاب و غیره. سیوم، ساختنی واژگان و اصطلاحات نو: ستاره یاب، استرلابگر، ناکسوف، جستنی آهوان، دستی حنا بسته، بیابانی روباه، آبریزی دلو، پس رونده پروین، بزرگمنیش و غیره. ترجمه تحت اللفظ یا آزاد اصطلاحات عربی یا زبانهای دیگر: بریدن نور، قطع النور، دراستری هر دو خورد، اطول الاصغرین و غیره. شما گفتار 36 را از روی کتاب یکم اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، زبان ملت هستی ملت، تحت عنوان به سوی پایندگی در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمپول شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، صدابردار نگینه خیرالله. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی.